ترین کار را، بزرگترین کار را، عظیمترین کار را که امام ششمی از مو کرد در زمان خو احیای تفسیر قرآن بود. تفسیر قرآن را آقای استاد رفیعی بسیار خوب توضیح میده. استاد مستر که در او زمان هر کس ناکس قرآن را تفسیر میکرد. تا توجه کی نظر من تا زمان امام جعفر صادق که رسول خدا که از دنیا رفت تا دمزی مدت 100 سال تیر شده بود. 100 سال، یک قرن. در از یک قرن بسیاری از افراد ها آمده بود تفسیر بیرای کردن، تفسیر از مرجع تفسیر میکردن، آیات قرآن را، احادیث جعل میکردن. هر کس که دلش میخواست یک طوری تفسیر میکرد. امام آمد گفت نه، همون که آقای میری گفت از حالات از جنگ و جدل بنی امیه که بنی عباس استفاده کرد، گفت نه ما باید تفسیر را یاد کنیم. فلان آیه اینی تفسیر ده، فلان آیت نازل اینی در اینجا نازل شده، توضیح دادن شروع کرد. که یک دانشگاه هست، دانشگاه یونیورسیتی امام صادق علیه السلام که امی آیات که تفسیر کرده که خیال میں یک کتاب جمعوری کرده آیات امی روایات را صورت چند جلد کتاب شده آیات قرآن را تفسیر کرده. موها طلبه ها یا علماء یا اساتید یا بزرگوارها یا غریب استاد اسمو مفسر قرآن خود یا غیر رفیعی که تفسیر مخايل مقام ودر هر جای که میخواهید قرآن رو تفسیر کنیم قال صادق ماي، قال امام صادق، قال جعفر، قال ابو عبدالله کستمائی، در هر جای. لذا تفسیر را ما زنده کرد، احیای زنده کرد. شما باقا ايش خبر نداریم که امام درباره سوره الحمد لله رب العالمین چی گفته؟